سلام بچه‌ها، خوش اومدین به یه ولاگ دیگه. اگه تازه رسیدین استانبول یا قصد دارین که بیاین، تو این ویدیو قراره بهتون نشون بدم که چطوری استانبولکارت تهیه کنین و توی هزینه‌های رفت آمدتون به شدت صرفه جویی کنید. بریم سراغش ببینیم چجوری انجامش بدیم. با من همراه باشین. خب بچه ها الان توی ایستگاه متروبوس هستیم، صدای خیابون رو میشنویم که همه چی واقعی و لایوه. دارم میرم سمت دستگاه که استانبولکارت بگیرم و مرحله به مرحله بهتون نشون بدم که باید چی کار کنیم. برای اینکه تو استانبول هزینه های سفرتون و رفت آمدتون کاهش پیدا کنه حتما نیاز به این استانبولکارت ها دارید. برای گرفتن کارتتون هم باید برید سراغ یکی از این دستگاه ها. دریافتش هم اینطوریه که از کلیدهای سمت چپ زبان رو عوض میکنی، یعنی میذاری روی پرچم انگلیسی اگر که بخوای انگلیسی بشه. در ادامه دکمه سمت راست رو که روی این دستگاه های جدید هست میزنید و بعد دکمه سمت چپ که قیمتش 130 لیره الان رو کلیک میکنید روش. ادامه رو میزنید دکمه پایین سمت راست رو. اینجا ازتون میپرسه که میخوای نقدی پرداخت کنی یا با کارت، که شما روی سمت چپیه یعنی نقدی میزنید و پولتون رو از این قسمت پایین که دارم توی ویدیو نشونتون میدم وارد میکنین و منتظر میمونین کارتتون رو از این پایین دریافت میکنین. برای شارژ کردنش هم دوباره از همین دستگاه استفاده کن. کارت رو میزنی، پول نقد رو میذاری و خودش شارژ میشه. کارت رو باید بزنید تو این قسمت. بچه‌ها یه نکته درباره این دستگاه‌های ایستاده‌ای که اسمشون دستگاه باز پرداخت هست که تو همه ایستگاه‌ها می‌بینیدشون بگم. طبق مقررات جدید از اواخر سال 2023 به بعد برای استفاده از این دستگاه‌ها باید حتما استانبولکارت شما شخصی سازی شده باشه. یعنی کارت‌های عمومی غیر شخصی سازی شده مثل کارت‌های توریستی دیگه امکان دریافت باز پرداخت رو نداره. حالا که یاد گرفتین چجوری استانبولکارت تهیه کنین، دیگه نیازی نیست کلی هزینه‌های تاکسی بدین و خیلی راحت میتونین با وسیله‌های حمل و نقل عمومی هر جای استانبول که بخواید برید.
لایک کنین، سابسکرایب یادتون نره و همینطور برای دوستاتون هم بفرستین. تا ولاگ بعدی، خدافظ.